بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المذنبين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، وعلى آله الأطيبين الأطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، لا سيما الإمام الثاني عشر الحجة المنتظر عجل الله تعالى له الفرج، واجعلنا من أعوانه وأنصاره، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك، واللعنة على أعاديهم من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا إن شعبان شهري رحم الله من أعانني على شهري. ماه مبارک رجب غنیری لق نرگل خدای رحمزاد پس انشاءالله دی ماه کنیانو خدای لطف عنایت سونسه غنیری ونا كل مغفرة سونس دكتوك و تازان يرن ماه شعبان يانو وارد سونست دي ماه به فضیلت نن، دي ماه به برکات کنی نسبت لا ينتي خدمت لا مختصر عرائشك لبچوك بمينا دي ويديو بوچي بسين ضبط بسين ان شاء الله سامعین یان کن کن نظر کن کن عملا مفید سونس خدای رحمزاد پس دی ایام کنی کنا نتانا بهره لنویت بی نصیبنا توفیق سونشک پیغمبر خاتمی فیق پس کسال مولد من تخصن شعبان نیل زاین ده سوچک پل خدا رحمت بشک کی سوچک اسکتو نا کمک بنا رخص بنا نی دل زیانوک زره لیزا پیغمبر خاتمی فیق پلا نصرت بچسبودیل زیانو دچی پیغمبر خاتم نن ائمه معصومین سلام الله علیهم اجمعین سنت کنی کا کویز زست فیت بی سام کسل کنی کا کویز سنت کنی کا عمل بی سو توفیق تو سونز نارگنا و ده سوچی کنیس پیغمبر لا نصرت بسین ومولا أمير المؤمنين لنصرت بسين لسان يرسان دعاء بيت خدايا پروردگارا نچان لسان پیغمبر خاتم فيق بنان مولا أمير المؤمنين نكوي فيق بميگي عد كني سنت كني كعمل وايد بنصيب توفيق شزده بسين نچي أخلاق كن نچي رفتار كن نچي فكر كن نچي سنبان لچي پیغمبر نن يري ذات بنا پیغمبر نن مولا أمير المؤمنين نكوي ميگي عد كن رنزو انویت في افکار نن کردار نن یعنی اخلاق نن دیون نچنا نصیب شزده وزر دعا بارگوس دی شعبانی من جمله دعا من مومو دی دعا کنیانو مثلا معارف نن سنن پیغمبر و سنت اهل بیت دی مطالع دی دعا کنی ضمنیانو چی بسیاد جو بیان بسیاد من جمله صلوات شعبانیه کی مولا امام زین العباد فی اقپوس شعبان الزیانوک هر پیشین رن مستب چانه زرد با دی دعا پو کی صلوات شعبانیه زرد دی صلوات شعبانی ابتدای کا پیغمبر نه آل پیغمبر معرفی وسیات یعنی پیغمبر نه آل محمدی شست باید بی مثلا دفنیشن چک دی صلوات شعبانیه نکسنن لبیان بید بیان بسر گپه که دی صلوات پو چنگ مانه بنا
مطالب مثلا مختلف خلاصة ضمن إمام زين العبادي في أقوز بيان بسط خلاصة اللهم صل على محمد وآل محمد شجرة النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة تازر كوسنا اللهم صل على محمد وآل محمد وعمر قلبي بطاعتك. خدایا پروردگارا یریش سحمزات پس نیسنین پو آباد بس یریش سحمزات پی بندگین اطاعتی که لذا سنین زنده شاید پی اعمال و رفتار و کردار کن انسان لا نصیب کا تو سنوز اسنارگنا کی جسنین زنده شاید پی اسباب نا اعمال نا رفتار و کردار پیغمبر از بیان بستان کرستان مکا سالیونو گیا مولا امیر المؤمنین است و دسو چی کلا پیغمبر دی دعا پی شامل حال شچین رحم الله من اعاننی على شهری ضرورت پی دعا پی شامل حال شچین انسان سنین کن زندن آباد شاید پی دی لس کن خلاصا دی اسباب نا دی لس کن انسان لتوفیق سنسه باید پی نصیب شنرک دی وقتیانوک واقعا پیغمبر خاتمی فی قبل اعانه بسین اللهم صل على محمد وآل محمد وأمر قلبي بطاعتك ولا تخزني بمعصيتك. خدایا یری سحمزات پس نیسنین پو آباد گو چگله سخن اشیفا چی کا یری اطاعت نبندگی کا خدای اطاعت نبندگی باید پی نصیب چنه انسان لا سنین آباد چچا ولا تخزني بمعصيتك. خدایا پروردگارا نا يعني ذلیل نخوار مچچوک یری سحمزات په معصیت نه نافرمانی سببی کا نا ذلیل نخوار مگو چگله سخن اشیپا دی مناجات صلوات شعبانی کی اپنے خلاصہ ورزقنی مواسات من قدرت علیها ورزقنی مواسات من قدرت علیه من رزقک. خدایا پروردگارا یری سحمزات پوز نالا شازده بسیت پی ده رزق کن یری بندگان کن نسبت الله برابری بسنگا کرل باید پی نصیب توفیق شازده باز یری شازده بسیت پی نعمت نا رزق کن یری بندگان کن لمیتکن کن لا برابری بسه کرل باید پی نصیب توفیق شازده باز دیل مواسات درد مواسات یکی از سنت و آداب پیغمبر خاتم انده مواسات در بنا متکنی میون لا کمی یاد کن کن لا کم یاد کن کن لا چوسیان کم یاد نا تعلیم تاما چوسی تعلیم تاما اعتقادیان کم زور یاد نشوز نسبت لا و ده چوسی اعتقادات کن سبا ها اخلاقی کمی یاد نا چوسی کمی یاد نا دیانتی کمی یاد نا مثلا دیون ینگ کن للحب چک پادیو ارزاق معنویین و ارزاق مادی مالی لکسیانوک زیادتی یادنا مالی لکسیان میتکن کن لا گا سوچیگا کری زندگی پیانوک بوش شاید پی مال مثلا چیزات کمی یادنا دون چیزو یادکن کنیز برابری واسه تنگ موید پادیو توفیق چیگندیو سنت پیغمبر این خلاصه مواسات هیزا دی دعا پیان کسال مولد ده چی یارش سحمزات پس شازده باید بیتی رزق کن میتکن کن لبرابری بسنگا کرل باید بیتان باید بی نصیب نتوفیق شازده باید رزق معنوی رزق مادی رزق معنوی علم این کمال این ایمان این دیانت این تقوا این مثلا اعتقادات خوب این خلاصه دیون میتکن کن لسبا و رزق مادی زربانه هم بنا زچا تونچا نان کاما بسمت کن لا بس تاما مریض یاد فقرا یاد مساکین یاد دیون لا کرالچاس په خلاصه چین در باندې هم بنا دیون سنت پیغمبر این خلاصه دیون انسان لا عمل وایت نصیب کا تو چند سونز سنارگ نه دی وقتونو پیغمبر خاتم فقبل کمک نه رخ سونسه لیزا امام صادق آل محمد فقبل سوال باسون شخص چیز خلاصه داود ابن كثير رقي فيقبوز امام الصادق فيقبل كسل مولس مولا ما افضل يعمل فيه ماه مبارك شعبان يعني باید بهتر عمل چین در سوال بانی هم بنا امام صادق آل محمد فيقبل كسل مولس چیز نیست بهترین عمل چک الصدقه والاستغفار چک و صدقت هم باید پایین دیل زیانوک چک و استغفار این خلاصه
استغفار درنا رای رول متوجه چا چیک چیک پو استغفارین چیک چیک پو صدقه این خلاصه صدقه دینا مالی لوکسیانوک ها کچن کنیز کتمنت کن لرخص با مالی لوکس این نرک علمی میدان این مالی میدان این کچن نیاد کن کنیز میت کن کن لا خدای لمیانو خدا حد فیا تصدق بس تما ودونا الاستغفار دیو رنگ مربوط خلاصه انسان کوری رول متوجه دوک با کوری رول متوجه سونسنا کوری نفس رول متوجه چا کوری رول متوجه چا دیو مهم این میت عمل نیز اندر زرست استغفار شاخه توجه این خلاصه انسان کوری نفس رول متوجه چانا ده انسان پس کوری اعمال نا رفتاریان تحقیق بچنده تحقیق بسنا محاسبه بسنا کوری رفتار نه کردار نه کوری عمر پیانو خسارت چی گټیک ټوټیک خدا نه نسبت الله معصیت چی کتو بسدنا او ده معصیت په جبران دی من تخل استغفار ضرورت خدایا غری زندگی په عمر په دیو ترګال سوک رمضان یان هبت لخور چی ګرګاله درن غریان تبدیلی درن قیامتی درن قبری شی درن مثلا غری سنین پیانوک سنبیگ نه شی نرک غری ده رفتار کردار کن لا یان دوباره مثلا ده حالات به که تو قبر یان هب نه چی بچین در بود پی کوری بارین سنبات انگت خلاصه دی سنبات پر یبن استغفار بچین ده لذا استغفار توجه نه انتواسون سے زر بود پیچین در بانه کلام چگین انسان لسنان کوری رول متوجه چا لذا ماه مبارک شعبان یانو مناجات شد مناجات شعبانیه زرین چک دی مناجات شعبانیه فراز چک چیزین لیگی عمیق مطالب یاد خلاصه معارف نن معرفت الهی و گنس دی مناجات شعبانیه په خلاصه دی فراز چک چیدوین الهی جرتو على نفسي في النظر لها فلها الويل إن لم تغفر لها دی جمله په معنا پدای الهی جرت على نفسي خدایا ناس نری نفس فکر ظلم بس لسکن اشی پچی بس ظلم بس في النظر لها نری نفس بلا توجه ما با نری نفس بلا نری الله توجه باید پیانو ناس کوتاهی بس خدایا ناس نری نفس فکر ظلم بس لسکن اشی پا لذا رای نفس بلا توجه ما بنرک رای رول متوجه ما شاید تو باهر کن سات هنرک دی وقت رنگ رجت پن انسان مشکلات یم فوق لذا آیه شریفه یدس یا ایها الذین آمنوا علیکم انفسکم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم الى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون لی ایمان کنس میسون کنتن هزره خلاصه برنگ پس دوم هزره لی ایمان کنس بفینسون کنتز رنگ پس دوم هزرین خلاصه دی آیات پس لذا انسان متوجه سونسه و غفلت یعنی نیت سات پانه امون کوری رول متوجه شاتین متوجه شانو کوری حالت بتونچین انسان لا تون مانه امون ده وقتانو ها کوری حالت به مشاهده شانه امون کوری اور نقایص کن خدای سحمزات بکنه جبران باید پیچی بچینجو سبب یعنی اسباب کن فراهم بچین گا جبران باید پی اور اسباب کن انسان لقت کنس خلاصه لذا مولا امیر المؤمنین سام کسل چیت خلاصه توبا لمن شغل عن عیوب غیره بعیوب نفسی ها دسو چکن توبا دوک پسونشک دسو چکنی که ها توبا زربانه بنا معنای مختلف یا توبا دربانه بهشت یعنی بیارموسونشک دسو چکن لا توبا یکی از نام بهشت خلاصه مختلف تعبیرات خلاصه توبا لمن شغل عن عیوب غیره بعیوب نفسی توبا دوک پسونشک دسو چکن لا کی کن ده اشخاص کنتی نفس کنی عیبیانو خلاصه کنتی نفس کنی کنتی سنین کنی عیوب کنی تلاشیانو یوت کنتی عیوب کنی تلاشیان دوکسنا کنتی عیوب کنی کیمو سرنا یان کنی عیب کنی شیطانو کن بنا به خبر یوت خبر می دوچیا کنتی رول متوجه دوکسه کنتی رول ده حساب متوجه یوت یان کنی عیوب کن کامنا مشاهده شامت کنتی عیوب کن تونس خلاصه لذا دی اشخاص کنی که خدای سحمزات مولا امیر المؤمنین فی قد کسل مولد
یعنی دیسو چی کلا توبه دک بسونشک بهشت کوئی فرشتی جو جایگاه سونشک در خلاصه. لذا ماه شعبان یعنی روایت داد مولا امیر المؤمنین فقه فی طرفنا کی پیغمبر خاتمی فقه کسل مولس ماه شعبان لیوانه هم بنا خدای رحمزاد پوز حکم بدلو بهشت زگون تیز زره بهشت لحکم بدلو زگون تشک زره خلاصه بالاخره بهشت زگو زر بانه بنا تیز فیات سغله بهشت لزگویک مده اذا اراد الله شیئا ای یقول له کن فیکون. خدای رحمزاد اراده بد کی بهشت زگون بشک زره بهشت زگون بزر اراده بانه بنا دیز بهشت زگون بدلو خلاصه. لذا جهنم زگون هم بد خلاصه روایت پیانیود خلاصه خدای طرفنا ماه شعبان یعنی ملائکت الله کتیون دی ملائکت الله کنیست مؤمنین کن نورو لزبکن کن خدای رو الهام تانس نورو باید پی نورو عمل باید پی اوده ذهنیت نسنبان کنین سین کنیون چگد و شیطان دی ماه پیانو دل دو کملو کوز کری اعوان و انصار کن مختلف مناطق کن یعنی روی زمین یعنی کوز سونزر اسکال امر بس تنگلو مؤمنین کن لا خدای لمیشی تنزگق سے چنگمن خدا نه پیغمبر میرن می لم کن یعنی میرن می لس کن بچک بمیگنه خلاصه. لذا گا انسان چیکا نوری توفیق چیشانه نوری سنبه گید نادی سنبا خدای طرف نه یون سین خلاصه غنی سنبا کتی یون دی شیطانی طرف نه انجر روایتیں ده. لذا ملائکت الله ذریعه که خلاصه دی سنبا کن خلاصه انسان سنین کنن خطور شچوگیت یا مثلا شیطانی وسیله که انسان لچنگمن سنبان انسان سنین کنن یون چوگیت و خدای سحمزاد پس بهشتی زگون بزر حکم تامانیم بنا دی بهشتی نگنا شجره توبه زر بود پی درخت پو مثلا یون ادلو خلاصه یون سنا عالم دنیا تیانوک دی درخت پی شاخه کن خلاصه یلدق کن دنیا تین کھیت ادلو خلاصه دی شاخه کن یون سنا دنیا تین کھیت ادلو بالاخره دیو امر معنوی چیگین دی شاخه کن کھیت ادلو زربانی هم بنا دیو غتنگا عالم طبیعت یون کل تمثیل تانسین مد یک امر معنوی چیگین یک حقیقت چیگین دی حقیقت پو ریشا پو بهشت یعنی این و دی شاخه کن گنگما عالم دنیا یعنی چیو جو کھیت یود خلاصه. درخت جهنم ایشیتن درخت زقوم پیدا چید سکیت سنه دی شاخه کنا چی بید زربانی هم بنا عالم یعنی دنیات یعنی که زمین یعنی فلایی چید تریوت خلاصه. لذا گاه سو چیگیز خلاصه نورو عمل چیگ باید پی توفیق قطع سونزس نارگنا کوز نوریز گوی کوز فیس این و کوز کرنگ اوده توبای اوده شاخه پول درخت توبای اوده یلدق پول کرنگ خیل سونس این کرنگ فیل سونس این اوده درخت توبا پول فیل شانه هم بنا اوده درخت توبا پس تین خوگر کرچین درخت توبا پی اوده یلدق پس خوز تینگر کرچین بهشتین کرچین دریاد و درخت زقومی سن جهنم ایستن که جهنم یعنی که ریشه یاد خلاصه پتک پوید و که شاخه کنن دنیا تن عالم یعنی دیل زن فلایی شد فلایی سونسنه گاه سو چیگیز شرکتو بزدست نارگنا خدا نه پیغمبر میرن میاد بالله شرکتو بزدست نارگنا دی وقت سنو کز اوده شاخه زقوم پل فیل سونسین اوده شاخه زقوم پی اصل جد پونن ریشا پو پتک پو جهنم یود پانی هم بنا خود جهنم یعنی چی بس کرسین جو تینه کرسین در واقع انو دیانو غنی انا تمثیل حقیقت پو من توبا له و حسن معاب یده دی توبا پی که مراد پو ولایت مولا امیر المؤمنین زرد روایت یعنی توبا لمن شغل عن عیوب غیری بعیوب نفسی بدرسا دیگه دی روایت پیانوک درخت توبا بهشت یعنی خدای سعمزاد پس حکم تاید دی درخت توبا پولا کرد یلدق کن عالم دنیا لفلایی بزدره در واقع انوک دی ماه پیانوک ها دیو مراد پو ولایت امیر المؤمنین ولایت امیر المؤمنین پیغمبر نه اهل بیتی در سامه کسل کنی شکلی که تجلی سونسید خلاص عالم یعنوک ولایت امیر المؤمنین دی بو پو دی رژیم پو نورو لسنن لخمو سنبانی شکلی که گر چچین تجلی چچین صدقت آنچاس پو
یعنی چین در بانه بنا برگای برگ این خلاصه خدای لمیان ریامت پس صدقت هم توفیق چسبو دو برگی این ولایت امیرالمؤمنین خلاصه یا استغفار تمایت بسو نصیب چکت و چنرک دو مولا امیرالمؤمنین و درخت توبای و چینجو برگی این خلاصه دیا تصبو دی ماه پیانو خلاصه نورو لس بنا مثلا روزات دوک باید پی نصیب چنا یا ینگا مثلا خدا رن باید پی لس باید پی نصیب چنا امر معروف باید پی نهی از منکر باید پی نورو لس کن یعنی بوز زرسکل باید پی غنی لس کن سو اینا مبوز زرسکل باید پی دو توفیق قد چنا رای زنزوز لا رای جامعه رای محلی که یاد کن لا یا گا مثلا کافخونه گناه بینید نکوی گناه پتون منا انسانی سنین په خلاصه یعنی شاسیک سونسه خوا و ده گناه پیشیتنو نزگق چسبو یا گا مؤمن چیز نورو لاشک باتون منا کوی که تدکا سونسه خوا تشویق تنگ چسبو مثلا دیون گنگ ما چین در بانه مونا و ده ولایت امیرالمؤمنین و ده شاخه پی چین در بانه برگاه این خلاصه و دو لکشیلی این در واقع سوى نورو لاشک باید پی توفیق چنا بالاخره مصادیق من مختلف خلاصه مصادیق نورو من مختلف خلاصه دیانوک نه پیغمبر خاتمی فیق پس خلاصه مصداق نورو روزادوک په دل زیانوک مثلا دی مصداق و بیان بسیاد خلاصه پیغمبر قرآن روزادوک په یت ابو فی صیامه و قیامه خلاصه پیغمبر اگرمی فی رویش با ماه شعبان یانوک نیمار روزادوک پس هن قیام بید په خلاصه خدای ذکر یانوک خدای ذکر زر شخص پودیو یکی از مصداق خیرین خلاصه و روزادوک چسبو دیون خلاصه سو نصیب چنرک او ده برگای شاخه توبال چی بس اینجو خیل این دی مقابل پلا شری غنی سنبتانا غنی لس بنا خلاصه غنیری التخان ینکن کاکافونو امسلمون غنیریس خیال مباد غنیری حقیقت روح این دی روح پیانوک چیو دربانه بونا مختلف رضایل نفسانیات حسادت این حسد رضائلین عجب رضائلین تکبر رضائلین دیانه تو لکر من که دی رضائل کنیز غن یرنگ لگی گرد کرچیندر بانه بونا بدبختی ننگ و ده شقاوت ننگ ولایت امیرالمؤمنین شیطان فینگسه ولایت شیطانی رو لکرچی اسین خلاصه اوصاف رضائل خلاصه دیونو مقابل لکمالات نفسانی خلاصه ها سخاوت نن شجاعت نن مسونجو رحمت نن عطوفت نن مهربان نن خلاصه دی اوصاف کن که تو یاد خلاصه یعنی و اخلاص نن عمل یعنی خلاصه فقط خدای رحمزات بنا خدای رحمزات به مثلا توفیق نن خدای رحمزات به طرف نیوز به دی نعمت کن خدای طرف نکتو تون نسوا نرنگ مشیست به خلاصه گاه سوچیگا مال یودنا جایداد یودنا صحت یودنا سلامت یودنا نورو لس باید پی توفیق یودنا دیو خوری طرف لمشیست و دیو خدای توفیق قطشیزنا دیون کمالات نفسانی این خلاصه لذا دی کمالات نفسانی که غتنگ دیل زیانوک خدای رحمزات پی که طرفنا انشاءالله خدای رحمزات پی که نغتست تقاضا بس چله نین می حساب و عملی شکل یعنی کیون سے و غنیری روح کن غنیری حقیقت کن دین لکره نورو لس کن باید پی سنبان نن نورو لس کن باید پی اوده یعنی همت نن و دی مثلا سنبان خدای رحمزات پی نغتیس نین کنی انوک شازده باشی چیه در بانیم بونا پیغمبر خاتمی فیق پوز دی ماه شعبانی لزیانو کسل ملیوت دی ماه شعبانی انو خلاصه زاد فيه ارزاق المؤمنين لشهر رمضان زريوت خلاصه زاد فيه ارزاق المؤمنين لشهر رمضان عجیب تعبیر شد خلاصه دی ماه شعبان الزیان و خدای رحمزات پوز رزق کن مؤمنین کن اضافه بشین شهر رمضان میگنا زربانه دیان تقریبا رزق معنوی رزق معنوی حالت قلبی رزق چک شازده بچین خدای رحمزات پوز رزق کن اضافه بچین دیل زیانو شهر رمضان میگنا زربانه شهر رمضان یانو واری چه میگنا نیرانه سنین چی پیک خدای مهمانی چاوید پی خلاصه شازده که تو سون سے الزین واری چانیان نا
सोमसों जो हा खुदा ये सहमजात पुस खस्तों अदुक ज़रबाने अम्बुना खस्तों अदुक पे इश्क़ का इश्क़ न मुहब्बत नहीं अम्बु खुदा ल रोज़ा दुक पे खुक पे का तो ngata शazde का दुशाना ओदे रिज़्क़ पु पैगंबर ख़ातम इज़्ज़त खानी इंशाअल्लाह ngata शazde सोसेन रोज़ा ले बना serba रमज़ान ले बना serba रमज़ान रगाले छाना सोमसों थतखा चा ले बर रिंग से रमज़ान रगल बस हरखा छाई तस्नीं चिका तो वाक़ान हकीकतन का तो शज़्दे शाना शायद ओदे पैगंबर ज़रूरत रिज़्क़ पुकतों आता शज़्दे सोंसे इना इंशाअल्लाह छू खुलासा लीजा माह शाबान बारे में पैगंबर ख़ातम ज़रूरत खुलासा सुम्मिया शाबान लिअन्नहु कसल मुलोत खुलासा चीज़ ज़रबाने हम बोने दिल ज़यानुक शाबान ज़यानुक यतशअबु अर्ज़ाक़ुल मुअमिनीन यतशअबु ज़रबना मुख्तलिफ अर्ज़ाक़ुन शुअब ज़शीन मुख्तलिफ अर्ज़ाक़ुल मुअमिनीन कुल खुदा सामज़ात पुदी ज़यानुक चीज़ बचिन ज़रबाने हम बोने तक़सीम छचिन यतशअबु फ़ीहि अर्ज़ाक़ुल मुअमिनीन कुनी मुख्तलिफ रिज़्क़ुन दिल ज़यान तक़सीम छचिन मुख्तलिफ रिज़्क़ुन ज़रबाने हम बोने दे रमज़ान ज़यानुक मसलन ngari ala खुदा तरफ न सामते अर्ज़ाक़ मादी न मानवी ऊंचेद न तक़सीम पु दिल ज़यान छचिन चुके दिल ज़यान तक़सीम सोंसे न शायद मुमकिन असल पु हेप्चस पंगता चीज़ो रमज़ान ज़यान उठलेबा मुख्तलिफ अर्ज़ाक़ खुदा तक़सीम बचिनंग मुख्तलिफ अर्ज़ाक़ तक़सीम शायद छचिन दिल ज़यान दो फरना शाबान दरे में शुअब छा तक़सीम छा अर्ज़ाक़ तक़सीम शायद पिलज़ाइन चुके अर्ज़ाक़ मानवीन अर्ज़ाक़ मादीन उमरीन खैरातिन बरकातिन व दुनियात न आखिरती यानी सुदीन खुलासा सआदत नंग तमाम सुदीन गंगा इंशाअल्लाह दिल ज़यानुक दिमाग पे अनुगन यारंगा पैगंबर न आले पैगंबरी बरकती का खुसूसन सूम शाबान ल मौला इमाम हुसैन नंग मौला इमाम ज़ैनुल इबाद नंग हज़रत अबुल फज़ल अब्बास नंग खुसूसन शाबानी चुगा मौला इमाम ज़मानी फ़िक़ बरकती का इंशाअल्लाह दिल ज़यानुक गन यारी स्निन कुन तब्दील से स्निन कुन इनक़लाब सियों से खुदाइरुल लसगा इंशाअल्लाह मुतवज्जे शायद नसीब न तौफीक शज़्दे बशिक व तमाम गामी बारे दुआ बचा शिखन सुनखन व राई ज़ातिर गामियों दुनियात न आखिरत खैरात कुन मुक़द्दर बुज़रे व खुदा सहमज़ात पे रहमती शामिल हाल सों शिक ज़रेंगा नेरस इंशाअल्लाह गामी बारे दुआ बेत वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।